بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، بسیار یک موضوع زیبایی هست، موضوعی است که به دین و ایمان ما تعلق میگیرد، به دین و زندگی ما تعلق میگیرد. ما مسلمانان ببینید دوستا، به یک چیز باید متوجه باشیم. کتاب را که خداوند متعال برای این امت داده است و بالای آخرین پیامبران نازل فرموده است که او قرآن عظیم‌شان است، ما به او ایمان داریم و هر چیزی که در قرآن است او حق هست. پس وقتی که ما قرآن تلاوت میکنیم و به او ایمان داریم، باید به مسائلی که قرآن کریم به ما عرض میکند دو هم فکر بکنیم. جهانی که ما دو زندگی میکنیم دوستا، این جهان بیهوده آفریده نشده است. خداوند متعال در این جهان کوچکترین و بزرگترین مخلوقاتش را آفریده است که ما او را میبینیم، احساس میکنیم، لمس میکنیم و این مخلوقات خداوندی دال بر عظمت و بزرگی خداوند متعال است. دال بر عظمت و بزرگی خداوند متعال هست که وقتی که خداوند چنین مخلوقات بزرگی را آفریده است، پس خداوند هم ذات بزرگتر و بزرگتر هست. ببینید مسئله اساسی در کجاست دوستا؟ مسئله اصلی در موضوع ایمان و کفر هست. خداوند خالق است، ما مخلوق هستیم. خداوند برای مخلوقش پیامبران را مفرستد، کتابها را مفرستد تا این انسان به خدا ایمان بیارد. و اگر ما متوجه باشیم، خداوند متعال به خاطر ایمان انسان ها دلایل مختلف را برای ما بیان نموده است که ای انسان، تو یک مخلوق مکرم هستی، تو یک مخلوق مکلف هستی. آن نعمت را که خداوند بر داده است از او استفاده کو، که اون نعمت عقل هست. از عقلت در رابطه با شناسایی جهان کار بگی. از عقلت به خاطر شناسایی این جهان کار بگی. وقتی که خداوند متعال پیامبران را میفرستد، برای پیامبران معجزه میدهد که این پیغمبرها از معجزه های خداوندی استفاده کند تا اقوامشان و امتهایشان به خداوند و به این پیغمبرها ایمان بیاورند. این چیزی هدف ارسال یا بعثت پیغمبرها هست. ببینن پیغمبر علیه السلام که آخرین پیامبرها هست که او را خاتم النبیین میگوین یا خاتم الانبیاء و المرسلین میگوین، که پایان بخش انبیا و پیغمبرها است، به سوی همه مردم تا آخر زمان فرستاده شده است و بشارت و انذار دهنده است که رسول الله صلی الله علیه وسلم. پس لازم است که معجزه او هم تا پایان جهان باشد. چرا؟ به خاطر از که قبل از بعثت رسول صلی الله علیه وسلم هر پیغمبر معجزه داشت، ولی معجزه های پیغمبرها با رفتن پیغمبرها از بین رفته است، یعنی تمام شده است. تنها رسول صلی الله علیه وسلم که خداوند برش معجزات مختلفی داده است، ولی بزرگترین معجزه این پیغمبر علیه السلام قرآن هست. تا که این جهان هست، همین قرآن در جهان خواهد بود. تا که جهان هست، قرآن هم وجود خواهد داشت. چرا؟ به خاطر از که این دیگه مرحله نهایت جهان هست. آغاز جهان از کجا بود و نهایتش به کجا می رسد. فکر کنیم دوستان این رابطه. مثلا خداوند متعال آسمان ها را آفرید، زمین آفرید، کائناتی که در بین زمین و آسمان است اینها را آفرید
ولی بعد از آفرینش این مخلوقات خداوند متعال یک موضوع دیگر اشاره کرده است که این همش موقت هست، دائمی نیست. این مخلوقات یک مرحله موقت خود را در این جهان سپری می کند، دیگر جهان به پایان می رسد. وقتی که جهان به پایان رسید دیگر هیچ چیز ما نمی بینیم در جهان، همه در هم بر هم می خورد. مثلا در رابطه با آسمان ها خداوند متعال چی فرمود؟ می گوید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اذا الشمس کورت و اذا النجوم انکدرت و اذا الجبال سیرت و اذا السماء انکشطت و اذا البحار سجرت و اذا الجبال سیرت. یعنی این تغییرات کونی است که در جهان می آید. مثلا بزرگترین مخلوق آسمان است. و آسمان چی می شود؟ اذا السماء انکشطت. در دیگر آیت آمده که و اذا السماء انفطرت. در دیگر آیت آمده است که یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب. مثلا معنای آیت است که اذا السماء انفطرت، انفطار چی میگوید؟ وقتی که پاره شود. در دیگر آیت میفرماید که یوم نطوی السماء کطی سجل للکتب. آسمان را جمع میکنیم، مثل جمع کردن چی؟ یک کتاب را یک شخص جمع میکند. به این معنی است که آسمان وجود داشته نمی باشد. کائنات که در فضا هست، مثلا ستاره ها هست، اذا الشمس کورت و اذا النجوم انکدرت، آفتاب است، ستاره هاست و همش دیگه جمع می شود، نورشان از بین می رود، می ریزند. در تفسیر دیگری که آمده است ستاره ها همش همانند باران می ریزد، دیگر نه فضای هست، نه جهانی هست، نه آفتابی هست، نه ستاره های هست، نه مهتابی هست. این چیز یعنی مرحله نهایت جهان هست. به این معنی که این نظام هستی دیگر دیگرگون می شود. پس این نظام موقت شد. تا که این جهان هست، معجزه جاودان پیامبر علیه السلام که قرآن کریم هست، او هم در این جهان خواهد بود. پس قرآن کریم در این جهت 1300 آیت نازل فرموده است که از هستی و خلقت انسان و جهان چی میکند؟ بحث میکند. و قابل توجه است که بنابر حکمت والای الهی پیامبر صلی الله علیه وسلم هیچ گونه تفسیر از آیات آفاق بیان ننموده است، نه از روی اجتهاد و نه از روی وحی. سبحان الله. این بسیار یک نقطه مهم است دوستان. آیاتی که دلالت به جهان میکند در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله موجود بود. رسول صلی الله علیه و آله او را تلاوت میکرد، صحابه تلاوت میکردند، آیات اعجازی. ولی نه پیامبر علیه السلام تفسیر دی رابطه کرده است، نه تفسیر اجتهادی و نه تفسیر بر مبنای وحی، بلکه ایمان مطلق داشتند. صحابه همین آیات تلاوت میکردن، میخواندن و ایمان داشتن. پس نقطه در کجاست؟ نقطه اساسی در اینجاست که نه صحابه از پیامبر صلی الله علیه وسلم پرسیدن که در رابطه به جهان برشان شرح بدهد، شرح علمی که این آیت در رابطه به مثلا مسائل دریاها هست، کوه هست، حشرات هست، پرنده ها هست، جهان هست، در حالی که بیشتر از 1300 آیت در رابطه با جهان در قرآن کریم ذکر شده است. ولی یک صحابی هم نپرسید که ای رسول خدا کمی شرح بده. مثلا یکی از آیات قرآنی که در سوره بقره ذکر شده است، یکی از اصحاب پیامبر علیه السلام آمدن در رابطه با هلال از پیامبر علیه السلام پرسیدن یا رسول الله، این هلالی که ما میبینیم کوچک است، بزرگ می شود، وقتی که 14 روز رسید او مهتاب است و بدر می شود، یعنی تکمیل می گردد. بعد از 14 روز دوباره این چی می شود؟ کوچک می شود، خرد می شود و به هلال مبدل می شود.
این صحابی از پیامبر صلی الله علیه وسلم امو جنبه علمیش پرسید که یا رسول این چی هست؟ خرد است، بزرگ می شود، دوباره خرد می شود، کوچک می شود، این علتش چیست؟ یعنی امو سبب علمیش پرسید. از جانب خداوند متعال جواب آمد، پاسخ به ای آمد که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یسألونک عن الاهله قل هی مواقیت للناس. صحابی در رابطه به یعنی علت علمی امی هلال پرسید، ولی جواب به چی آمد؟ علت شرعیش آمد. قل هی مواقیت للناس والحج. یعنی امی هلال که خرد از بزرگ می شود، دوباره خرد می شود، دوباره تغییرات می آید، این چیز این هلالی است عن الاهله، یعنی هر ماه این تغییرات می آید. مثلا ماه محرم هست، سفر هست، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولی، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذوالقعده، ذوالحجه. این 12 ماه هست که ماه های قمری میگوین، هجری قمری، که به تغییر هر ماه یک ماه جدیدی به میان می آید. مثلا ماه شعبان است، بعد از شعبان رمضان می آید. رمضان بر خود احکام دارد که در ماه رمضان مسلمانان باید روزه بگیرن. یسألونک عن اهله قل هی مواقیت للناس والحج. به خاطر شناسایی است که مردم بشناسن، احکام شرعی را بشناسن. والحج و دیگه این ماهای قمری به خاطر ادای حج هست. وقتی که رمضان تمام شد شوال داخل می شود. شوال از اشهر الحج هست، از ماهای حج هست. شوال است، ذوالقعده است و 10 روز ذوالحجه هست. پس این ماها به خاطر چیست؟ به خاطر شناسایی احکام تشریعی هست، به خاطر شناسایی احکام تشریعی هست. اگر رمضان داخل شد مسلمان ها روزه میگیرن، اگر شوال داخل شد ذوالقعده و 10 ذوالحجه این ماهای حج هست. یسألونک عن الاهله قل هی مواقیت للناس والحج. صحابی در رابطه به هلال پرسید ولی جوابش جواب تشریعی آمد. و علت علمی را پرسید، جوابش تشریعی آمد. چرا؟ دی چه حکمت است؟ چرا صحابه در رابطه به مسائل جهان از پیامبر صلی الله علیه و سلم نمی پرسیدند؟ در اینجا یک نقطه بسیار باریکی هست که اگر پیامبر علیه السلام مسائل اعجازی که به جهان ربط دارد بر صحابه یا برای انسانای همون عصر شرح میکرد، شاید یعنی استیعاب عقلی اونها، پذیرش عقلی اونها در رابطه به مسائل جهان چی بود؟ یعنی او زودپذیر نبود. ایمان داشتن ولی زودپذیر نبود از نگاه عقل و منطق. مثلا در عصر فیلی که ما انسان ها زندگی میکنیم، انسان به اوج تکنولوژی رسیده است، به مرحله بسیار پیشرفته. ما میبینیم که انسان امروز توسط طیاره یا هواپیما از یک نقطه جهان به نقطه دیگر جهان سفر میکند و این ما میبینیم. اگر پیامبر صلی الله علیه وسلم بر صحابه میگفت که عصر می آید که انسان ها در یک آهن می نشینند، در اونجا سفر میکنند از یک کشور به کشور دیگری، یعنی عقل انسان نمیپذیرفت. چرا که چطور یک آهن از یک جای دیگر جای انسان انتقال میدهد، از یک نقطه جهان به نقطه دیگری؟ یا ماشین و موتر که ما میگیم 4 تایر داره، در اونجا انسان ها می نشینند، از یک منطقه به منطقه دیگری، از یک ساحه به ساحه دیگری سفر میکنند. آهن هست ولی انسان از این آهن موتر یا ماشین ساخته است. یعنی از نگاه تصورات عقلی قبل از حدوث یک حادثه یا قبل از ایجاد یک چیز جدید، یعنی عقل انسان نمیپذیرد. یکی مسئله ایمان است، یکی مسئله عقل است. مثلا ببینید
اینترنت که امروز انسان ها به او دسترسی دارند. 50 سال قبل اگر برای یک کسی میگفتی که یک سیستم سور اینترنت میگویند و اینترنت چی میکند؟ یک گوشه جهان به گوشه دیگر جهان ربط میدهد و یا انسان یک چیز درست میکنه که او را چپ میگوید یا فلش میگویند یا هارد دیسک میگویند. یک دستگاه کوچکی است که هزاران معلومات ویدیویی، صوتی و دیگر معلومات دو جمع میشد. شاید عقل انسان نمیپذیرفت این چیز. در قبل از اینکه مسئله انسان ها پیشرفت و ترقی کنند، نوارهای موجود بود، نوارهای صوتی یا فیته های صوتی یا کست های صوتی. در اونجا آواز ضبط میشد، دوباره او را مثلا در تایپ میگذاشتن، مردم میشنید او را. یک فیته را، یک نوار را، یک کست در تایپ میانداختن، اول ضبط میکردن، بعد از میشنید صدا از او بیرون میشد. حالا میبینین او چیز، او کست ها وجود ندارد، یک چپ بسیار خرد است. در اونجا ما انسان ها هم صدای خود را ضبط میکنیم، هم ویدیویی ضبط میشود و او باز پخش میشود. قبل از ساخت این دستگاه ها، این وسیله ها، انسان یعنی چیز را نمیپذیرد تا که ندیده باشد. گذشته از مسائل ایمان، گذشته از مسائل دین، یعنی مسائل عقلی است که ما انسان ها باید به او توجه بکنیم. پس شاید انسان یک چیزی را در آینده بسازد که از عقل ما انسان ها چی است؟ بسیار پذیرشش ناممکن هست. یعنی عقل ما نمیپذیرد، ولی ممکن هست. ممکن است که انسان پیشرفت کنه، ترقی کنه، به اساس پیشرفت و ترقی نوآوری های در این جهان رخ بدهد، چیزهای جدید رخ بدهد، چیزهای جدید رخ بدهد که شاید ما او را درک کنیم یا از درک از او عاجز باشیم. پس چیزی که به جهان تعلق میگیرد دوستا، او است که ما مسلمانان ایمان داشته باشیم خدایی که این جهان آفریده است، همون خدا میتواند که این جهان به فنا برساند، به فنا بکشاند، این جهان به پایان برساند. این ناممکن نیست، ممکن هست. ایمان ما همه تغییرات در هستی و در جهان میپذیرد، چرا که ما مؤمن هستیم. ما ایمان داریم که خداوند در این جهان هست و خداوند هر تغییر در این جهان ایجاد کرده میتواند. پس این موضوع چیست؟ موضوع جهان است که ما مسلمانان باید معتقد باشیم و در ایمان خود بافزاییم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.